اگر از خور و پف خسته شدین و اطرافیانتون خیلی خور و پف میکنن، چه بچه‌ن چه بزرگسال، و اگر لوزه متورمی دیدین در بچه‌ها یا در بزرگسالان، و یا اگر پولیپ بینی دیدین که نیاز به جراحی بود، بگید قبل از جراحی این ویدیو رو ببینید و خور و پف درمان میشه. همچنین لوزه سوم هم برطرف میشه به همراه پولیپ بینی با همین دستورات ساده و خانگی مجرب دکتر جاوید. با من همراه باشید. سلام به شما عزیزان و همراهان کانال دکتر جاوید. در این ویدیو میخوام در مورد عفونت در ناحیه لوزه صحبت بکنم و تورم لوزه و اصطلاحاً لوزه سوم و پولیپ بینی که این موارد گاهی وقت منجر به خور و پف میشه و آزاردهنده هست، هم برای کودکان هم برای بزرگسالان. پس در این ویدیو میخوام روش درمان خور و پف و برطرف کردن لوزه سوم که خیلی راحت میرن عمل میکنن متاسفانه، و با همین دستورات ساده میتونید اینا رو بدون عمل جراحی برطرف کنید. با من همراه باشید. علت اصلی لوزه سوم و ایجاد عفونت و التهاب در ناحیه گلو میتونه عواملی مثل باکتری ها و میکروب ها رو داشته باشه و یا حتی ویروس ها، و به مرور زمان میبینید که لوزه متورم میشه که البته یک منشأ داخلی هم میتونه داشته باشه. بعضی وقت حساسیت ها هم بهش اضافه میشه. از دیدگاه طب سنتی تجمع خلط بلغم هست، یعنی بلغم موضعی در ناحیه لوزه ها تجمع پیدا میکنه، افزایش پیدا میکنه، لوزه بزرگ میشه. بعض وقت انقدر بزرگ میشه که فرد برای تنفسش دچار مشکل میشه و صدا میده، یعنی موقعی که خواب هست دهانش نیمه باز هست و صدای خور و پف از دهانش در میاد. حتی بچه هایی که لوزه سوم دارن میبینید صداشون تغییر شکل پیدا کرده و صدای گرفته داخل بینی دارن. حتی شما با شنیدن صدای بچه ها هم بعضی وقت تشخیص میدید که دچار لوزه هستن. این قضیه مال بزرگسالان هم میتونه اتفاق بیفته. حالا بریم و روش درمانش رو خدمت شما بگیم. طبق تجربه‌ای که بنده داشتم در معاینه افرادی که لوزه سوم داشتن یا خور و پف میکردن، یکی از نکات مشترکی که اینها داشتن مصرف بستنی زیاد بوده. یعنی بچه‌هایی که بستنی بیش از حد مصرف میکنن، اینها بعد از چند سال دچار تورم لوزه میشن. چرا؟ به خاطر اینکه بستنی حاوی مقادیر زیاد شکر هست و شکر سفید هم عفونت رو در ناحیه حلق افزایش میده، ملتهب میکنه ناحیه لوزه رو و بستر مناسبی برای رشد میکروب ها رو فراهم میکنه و التهابات درونی ناحیه لوزه ها رو هم رقم میزنه و لوزه متورم میشه در اثر این التهابات. و کسانی که ماست زیاد میخوردن، یعنی کسانی که خیلی ماست میخوردن، اینها هم بچه هایی که ماست خور بودن و لبنیات بیش از اندازه مصرف میکردن، ماست و پنیر و اینها، این هم باعث تورم ناحیه حلقشون میشد، عفونت ها و حتی لوزه سوم. روش درمانی که خدمت شما عرض میکنم حدوداً 2 هفته تا 1 ماه طول میکشه و با این روش شما میتونید فرد رو از جراحی نجاتش بدید. فقط کافیه که در طول این مدت فرآورده‌های حیوانی رو به حداقل برسونه، قند و شکر رو صفر کنه، به هیچ عنوان استفاده نکنه و هر چیزی که درش شکر سفید داشت نباید استفاده بکنه. آب یخ و یخ نباید استفاده بکنه. و برای درمان لوزه سوم عزیزان کافیه که این دستوری که میگم رو انجام بدید. یه قطره‌ای بسازید با این ترکیب: نصف استکان عرق نعنا، 1 قاشق چایخوری عسل طبیعی. حل بکنید. این قطره رو صبح و شب در بینی فرد بچکونید، هم فردی که خور و پف میکنه و هم فردی که تورم لوزه داره. برای 2 نفر خوب هست، ضمن که باعث یه پاکسازی هم میشه. به پشت دراز بکشه، کامل سرشو بیاره بالا، قطره رو بچکونید. 1 قطره چکوندید، صبر کنید 1 دقیقه، بعد قطره دوم تا 5 قطره و 5 دقیقه باید آرام آرام قطره ها رو بچکونید و این از پشت حلق شروع میکنه به پاکسازی و میبره پایین. این قطره پاکسازی کننده بسیار خوبی هست، هم برای ناحیه بینی، هم برای پشت حلق و ناحیه حلق، و حفره حلق و بینی رو کاملا یک ضدعفونی خوبی میکنه و کمک میکنه به کاهش التهابات و کاهش عفونت ها در اون ناحیه. اگر این ترکیب رو در دسترستون نبود، شما میتونید از روغن سیاهدانه استفاده بکنید. روغن سیاهدانه یه مقداری
تیز هست، تند و تیز هست، ممکنه بسوزونه. موقعی که میچکونید میتونید برای بچه‌ها این روغن رو به نسبت 1:5 یا 1:3 با روغن زیتون مخلوط بکنید. 1 واحد روغن سیاه‌دانه، 3 واحد روغن زیتون مخلوط بفرمایید و تو بینی بچه بچکونید. نکته بعدی که در طول دوره درمان لوزه بایستی انجام بدن، استفاده از شربت عسل هست. 1 قاشق عسل طبیعی، 1 قاشق آب لیمو ترش تازه و 1 لیوان آب خوب مخلوط بکنن و اینو صبح و ظهر و شب بچه بخوره، آرام آرام قورت بده و 1 لیوان شربت عسل رو ظرف 1-2 دقیقه آرام آرام که این نواحی حلق و لوزه ها همه پاکسازی بشه و ضد عفونی بشه، این رو استفاده بکنه. شربت عسل رو اثر بسیار خوبی داره، خصوصا زمانی که فرد میخواد بخوابه، یعنی قبل از خواب این شربت رو آرام آرام بنوشه و بعد از خواب، یعنی زمانی که از خواب بیدار میشه. مورد بعد برای درمان لوزه و عفونت گلو و حلق که خیلی هم عالی هست، قرقره آب نمک هست که فرد میتونه آب نمک رو قرقره بکنه و اثر خیلی خوبی داره. و نکته بعدی برای رفع لوزه سوم و التهابات لوزه و گلو، روغن مالی زیر چانه، این ناحیه رو روغن مالی بکنن با روغن سیاه‌دانه از ناحیه زیر فک شروع کنن تا پایین گلو با روغن سیاه‌دانه روغن رو چرب بکنن و این اثر بسیار خوبی داره برای در واقع ذوب کردن اون تبلور بلغم و کاهش حجم لوزه که خیلی وقتا با همین دستورات ساده ما دیدیم کمتر از 10 روز فرد نتیجه گرفته، صداش باز شده، تنفسش، راه بینیش باز شده و نیازش به جراحی هم برطرف شده. عزیزانی که لوزه هاشون بسیار متورم بود و خیلی بزرگ شده بود، شما علاوه بر این دستورات میتونید یه مقدار صبر زرد رو از این داروهای گیاهی تهیه بکنین، گیاهان دارویی، صبر زرد با نوک انگشتون بزنید و بزنید ته حلق بچه قسمت لوزه. این هم اثر بسیار خوبی داره برای کوچک کردن و ذوب کردن اون لوزه و با همین دستورات ساده نیاز به جراحی برطرف خواهد شد. عزیزانی که پولیپ بینی دارن یا گرفتگی بینی دارن، در طول دوره درمانشون فرآوردهای حیوانی رو به حداقل برسونن. ماست رو باید کامل حذف بکنن. این خیلی نکته مهمی هست، چون گفتم علت اصلی تبلور یک خلط بلغم هست در موزه. من بیماری داشتم که چند ماه ماست نخورد، بدون رعایت بقیه نکات با همین دستور پولیپ بینیش برطرف شد و خودش میگه من سالهای سال یکی از بینیام همیشه نفسمو میدادم از تو بینی بیرون، یکیش گیر بود و این پولیپ داشت سالهای سال. با حذف ماست و شکر میتونید برطرف بکنید. حالا اگر این دستور که برای لوزه گفتم شما قطره بینی رو هم تو بینیتون بچکونید، همین قطره عرق نعنا عسل رو و یا روغن سیاه‌دانه رو یک شب در یک سوراخ بینی بچکانید و شب بعد در سوراخ بینی بعدی اینو ادامه بدید، پولیپ بینی از بین خواهد رفت، به شرطی که غذاهای بلغمزا رو کم کنن، بستنی نخورن، آب یخ نخورن. اینها عواملی هستش که باعث تبلور خلط بلغم در این ناحیه میشه و فرد میبینید که دچار مشکل میشه، دچار تنفسش دچار ایراد میشه و حتی منجر به خور و پف میشه. علت پولیپ بینی یا لوزه میتونه خلط بلغم متبلور باشه که مثل آبی که یخ میبنده و سفت میشه و باعث گرفتگی یک مجرایی میشه. یه حالتی داره خلط بلغم، خلطی از شبیه سفیده تخم مرغ، به مرور زمان میتونه سفت بشه و ناحیه هایی رو در بدن مسدود بکنه. همونطور که یخ رو ذوب میکنید با نمک یا مواد گرمی بخش، خلط متبلور رو هم میتونید ذوب بکنید با آب نمک یا با روغن سیاه‌دانه یا همین قطره بینی که خدمت شما گفتم. در طی مدت حدوداً 1 ماه این پولیپ ها برطرف میشه و این رو هم ما به کرار دیدیم. قبل از اینکه وارد درمان بشم ممنون میشم یه کامنت بدید که یوتیوب این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون بده و شما هم در انتشار این مطالب سلامتی نقش داشته باشید. متشکرم. 6 عدد کشمش رو به همراه فلفل قرمز به اندازه 1 کشمش، یعنی فلفل قرمز بسیار کم، این رو بگیرید با همدیگه مخلوط بکنید، خوب مخلوط بکنید، کپسول درش بیارید. این رو فرد قورت بده، همین میزان رو شب قبل از خواب قورت بده، با آب قورت بده و بعد از چند شب شما شاهد خواهید بود که خور و پف برطرف خواهد شد. عزیزان، بنده در عمان در خدمت شما عزیزان هستم، کسانی که میخوان
ویزیت حضوری بشن، میتونن تشریف بیارن. با شماره که در دیسکریپشن میذاریم میتونید هماهنگ بفرمایید، تشریف بیارید، ما در خدمتتون هستیم. مشاوران ما هم در خدمت شما هستن. با همین لینکی که قرار دادیم در واتساپ میتونید چت بفرمایید و سوالات خودتون رو بپرسید. شاد و پیروز و سالم باشید. خدا نگهدار.